مرکز مطبوعات وزارت کارهای داخلی تاجیکستان در نشر نوبتی هفته‌نامه تلویزیونی اخبار وزارت کارهای داخلی برخی تفصیلات مناقشه خونین در نویه بلجوان در جنوب تاجیکستان را که باعث مرگ فاجعه‌ای 2 نفر زن و شوهر سابق گردید نشر کرد. وزارت کارهای داخلی گفت خصومت و بدبینی و نوفهمی در اویلا و بی‌طرفی جامعه سببگار چنین فاجعه مرگبار در دهه شغبان جماعت به نام سیف رحیم نویه بلجوان شده است. بنا به گزارش پلکاونیک آفاق قادریان، سخنگوی ریاست وزارت کارهای داخلی ولایت قتلان در رفت تفتیش معین کرده شد که شهروند حاجیف عبدالفیض سال تولدش 1984 ساکن نویه واسه سانه 6 اپریل سال 2023 به دهه شغمان به منزل همسر سابقش شمیگل نعمت الله سال تولدش 1997 آمده از او خواسته است که همراهش به خانه‌اش برگردند و از نو زندگی یکجایشان را دوام دهند، اما همسر سابقش این پیشنهاد را رد میکند و حاجیف عبدالفیض از این جواب رد به خشم آمده از جیب کارد را بیرون کشیده با چند ضرب کارد به بدن شمیگل نعمت الله زده از پای افتانده است. در همین حالت در جای حادثه نابالغ امام علی نعمت الله سال تولدش 2005 برادر شمیگل نعمت الله صدای داد و فریاد را شنیده به جای حادثه میآید و میبیند که اپش در خون آغشته در نزد شوهر سابقش در روی فرش افتاده است. نورس از دیدن چنین حالت به غضب آمده از دست یزنه سابقش کارد را کشیده گرفت و به بدن عبدالفیض حاجیف چند ضربه میزند و سپس از جای حادثه فرار میکند. عبدالفیض حاجی و شمیگل نعمت الله بر اثر جراحت‌های وزنی برداشتهشان یکی در بیمارستان دومی در به بیمارستان به هلاکت رسیدند. خود امام علی نعمت الله در این گزارش میگوید وقتی از گوهبانی آمد عبدالفیض گفت که اپم را با کارد خلا زده است. بعد من کارد را گرفتم و در گردنش زدم و باز 5 بار در شکمش. آفاق قادریان گفت نسبت به نابالغ عبدالسوله در دادستانی نویه بلجوان بر اساس ماده 104 قسم 1 کودش جنایتی جمهوری تاجیکستان پرونده جنایتی آغاز گردیده تفتیشات ادامه دارد. این بند قانون برای آدمکشی همچون جزا از 8 تا 15 سال زندان را پیش بینی میکند، ولی معیار جزادهی نابالغان در تاجیکستان از کلان سالان فرق میکند و نسبتا سبکتر حد اکثر 10 سال است.